صفورا، اینو بذار تو اتاق من. بیا. شفی، مگه من بهت نگفتم استراحت کن؟ بعد پشت دی اومدی بیرون؟ خودم همه کارا رو درست میکنم. تو نگران نباش. درسته که همه کارا رو تو میکنی، ولی منم که باید جلوی اون سیلی وایسم که قراره بیادش. معلوم نیست وقتی بیاد چیا رو از زندگیم ببره. نگران نباش. هوری دختر خودته. برای همینه که میترسم. میدونم که از حرفش به هیچ وجه کوتاه نمیاد. بی خود خودتو ناراحت نکن شفی. اون شرطش هم خیلی اهمیت نداشت. شعلا، اگه امروز جلوی همه فامیلا بگه نمیخوام عقد بکنم، اون وقت چی؟ خودت همینو خواستی. از عشق دخترت میخواستی انگشتر نقره رو پس بدی. ولی از عشق یه مادر ناتنی همه چی یادت رفت. اونه که دختر تنیمونه. نمیتونیم کس دیگه رو بهش ترجیح بدیم. درسته که جسوره، ولی خودخواه نیست.